سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما تو این ویدیو میخوایم بریم و چند تا از شهرهای بزرگ ایران رو با هم دیگه ببینیم که این شهرها چه حال و هوایی تو این روزها دارن. ما الان تو خیابون تربیت تبریزیم، تو مرکز شهر تبریز و نزدیک به بازار بزرگ تبریز. اینجا یه خیابون خیلی زیبا و قدیمیه و یکی از مراکز خرید تبریز هم به حساب میاد و تو خیلی از مواقع سال همینجوری که الان داریم میبینید شلوغ و به قولی خیلی سرزنده است. مبینه مامان چی زد؟ Alırdım. Cuma. چه دادی ساز
Yok varsa. Şimdi füze oldu sanki. دوستای عزیزم، ما الان در شهر زیبا و تاریخی اصفهانیم. اینجا محله جلفاست که یکی از مناطق خوب اصفهانه. اینجا دقیقاً در کنار کلیسای وانکه که ما حتما یه ویدیو کامل از این کلیسای زیبا در روزهای آینده توی کانال میذاریم. دوستای عزیزم، ما الان اومدیم به جنوب شهر تهران. اینجا محله عبدالآباده که یک منطقه قدیمی و با اصالت شهر تهرانه. الان ما داریم میریم به سمت بازار بزرگ عبدالآباد و میخوایم حال و هوای این بازار زیبا رو با هم دیگه ببینیم.
با هم باید بریم با هم. دوستای عزیزم، ما الان در شهر زیبای اصفهانیم و اینجا هم بازار اصفهانه. اینجا یه بخشی از بازاره که کافه زیاد داره و یه محیط خیلی قشنگی هم داره، همونجا که داریم میبینید. اینجا فروشگاه‌های صنایع دستی هم خیلی زیاد داره و شما میتونید اگه به اینجا اومدین صنایع دستی اصفهان رو به عنوان یادگاری بخرین و یه یادگاری خیلی خوبی از این شهر زیبا داشته باشید.
دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنونیم که ما حمایت میکنید. امیدواریم که دیدن این ویدیو لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. ما شما رو خیلی دوست داریم. سابسکرایب اگه نکردین یادتون نره که کانال ما رو سابسکرایب کنید. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.